ورم معده مشکل خیلی شایعی هست، به طوری که گفته میشه تا 50% تمام مردم جهان به نوعی مشکل رو دارن و یکی از دلایل مهم ورم معده وجود یک باکتری هست به نام هلیکوباکتر پیلوری. این میکروبی که از دلایل عمده بیماری‌های گوارشی از جمله ورم معده است که به صورت تحریک و التهاب مخاط معده دیده میشه و همینطور باعث زخم‌های داخلی معده، روده کوچک یا مری و حتی باعث سرطان معده میشه. دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری داخلی. تو این ویدیو میخوام به اختصار در مورد تشخیص و درمان این باکتری صحبت کنم. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. هلیکوباکتر پیلوری شایع‌ترین میکروبی است که انسان‌ها رو در بعد جهانی آلوده کرده، به طوری که نیمی از مردم دنیا یعنی بیش از 4 میلیارد نفر مبتلا به عفونت هلیکوباکتر هستند و شیوع اون در جهان به 44% رسیده. طبق تخمین‌ها حدود 25 تا 50% افراد در کشورهای توسعه یافته و 70 تا 90% افراد در کشورهای در حال توسعه آلوده به این باکتری هستند. در مناطق در حال توسعه ممکنه تا 80% جمعیت تا سن 20 سالگی به این عفونت آلوده باشند. هرچه سن بالاتر میره احتمال گرفتار شدن فرد هم بیشتر میشه. بر اساس مطالعات جهانی همکنون شیوع هلیکوباکتر پیلوری در کشورهای توسعه یافته جهان 34%، در کشورهای در حال توسعه بیش از 50% و در ایران بین 50 تا 60% برآورد شد. شیوع عفونت هلیکوباکتر پیلوری در بزرگسالان خیلی بیشتر از کودکان و در مردان بیشتر از زنان در تمام کشورها و قاره هاست و در بیشتر افراد معمولا علائمی دیده نمیشه، ولی وقتی علامت دار شدن معمولا علائم به صورت ورم معده یا بیماری زخم معده است. شایع‌ترین علامت بیماری زخم معده درد شکم یا سوزش در شکم هست و معمولا در ناحیه زیر دنده ها و بالای ناف احساس میشه، ولی میتونه در تمام ناحیه بالای شکم دیده بشه. این درد اغلب با معده خالی بدتر میشه و به محض اینکه فرد غذا بخوره یا شیر بنوشه و یا داروی ضد اسید بخوره بهبود پیدا میکنه. این زخم ممکنه باعث استفراغ خونی یا مدفوع سیاه، خونی یا شبیه قیر بشه. محققین اعتقاد دارن که عفونت هلیکوباکتر پیلوری ممکنه مصری باشه، چون به نظر میرسه این عفونت در همه اعضای خانواده وجود داره و بیشتر در جاهایی مشاهده میشه که افراد در شرایط شلوغ یا غیر بهداشتی زندگی میکنن. درسته که تحقیقات نشون داده که عفونت از فردی به فرد دیگه منتقل میشه، اما دقیقاً نحوه وقوع این سرایت مشخص نیست. پزشکان میتونن با استفاده از انواع آزمایشات عفونت هلیکوباکتر پیلوری رو تشخیص بدن. یک روش اندوسکوپی است که پزشک به طور مستقیم میتونه سطح داخل معده رو ببینه. اگه لازم باشه بیمار در طی این روش تحت تاثیر داروی آرامبخش قرار میگیره. اندوسکوپ یه لوله کوچک و قابل انعطافه که در انتهای اون یک دوربین کوچک قرار داره. این لوله از طریق دهان به سمت پایین گلو و داخل معده و 12 هدایت میشه. اگه لازم باشه ممکنه پزشک نمونه‌هایی از پوشش سطح معده برداره و بفرسته آزمایشگاه ببینن شواهد عفونت هلیکوباکتر پیلوری وجود داره یا نه. یه روش دیگه آزمایش خون هست که میتونه وجود آنتیبادی این عفونت رو در خون تشخیص بده. انجام آزمایش خون ساده است، ولی مثبت بودن این آنتیبادی نمیتونه به ما بگه که یه عفونت فعالی وجود داره یا این آنتیبادی مربوط به یه عفونت قدیمی هست. یه روش دیگه آزمایش تنفسی هست که میتونه کربن تجزیه شده توسط این عفونت رو پس از نوشیدن محلول خاصی توسط بیمار تشخیص بده. این آزمایش زمانبر هست و هیچ اطلاعاتی در مورد شدت عفونت ارائه نمیده و هزینه بالایی هم داره. یه روش دیگه آزمایش مدفوع هست که میتونه وجود پروتئین هلیکوباکتر پیلوری رو در مدفوع تشخیص بده. آزمایش مدفوع مثل آزمایش تنفس وجود عفونت رو نشون میده، اما هیچ اطلاعاتی در مورد شدت عفونت ارائه نمیده. پزشکان با استفاده از آنتیبیوتیک میتونن این عفونت رو درمان کنن، ولی از اونجا که یه آنتیبیوتیک ممکنه باکتری رو از بین نبره،
به طور معمول ترکیبی از آنتیبیوتیک ها برای بیمار تجویز میشه. برخلاف اکثر عفونت‌ها، از بین بردن عفونت هلیکوباکتر پیلوری خیلی مشکله، چون این باکتری در مخاط معده زندگی امنی داره و خودش رو در برابر داروها محافظت میکنه. درمان همزمان با 4 دارو برای مدت 2 هفته جهت ریشه‌کنی موفق هلیکوباکتر پیلوری ضروری هست. مقابله با عفونت این میکروب با کامل کردن دوره درمان خیلی مهمه، چون طی نشدن دوره کامل درمان باعث ناموفق بودن درمان میشه. معمولا همراه با آنتیبیوتیک ها داروهای ضد اسید یا سرکوب کننده اسید هم به بیمار میدن تا تولید اسیدهای معده رو خنثی یا مسدود کنن. اگه بیمار علائم خونریزی از معده یا روده کوچک رو نشون بده، این علائم به طور معمول در بیمارستان قابل درمان هستند. از اونجا که عفونت هلیکوباکتر پیلوری با آنتیبیوتیک قابل درمان هست، مهمترین درمان خانگی اینه که همه داروهای آنتیبیوتیک تجویز شده رو طبق دستور پزشک و درست سر وقت مشخص به بیمار بدن. در مواردی که درد شکم وجود داره، یکی از راه‌های کمک به تسکین درد شکم رعایت یک برنامه غذایی منظم. هدف از این برنامه غذایی اینه که معده بیمار برای مدت طولانی خالی نمونه. خوردن 5 یا 6 وعده غذایی کم حجم در روز ممکنه بهترین برنامه غذایی باشه و بیمار باید بعد از هر وعده غذایی مدتی رو به استراحت اختصاص بده. همینطور مهمه که از دادن آسپرین، داروهای حاوی آسپرین، ایبوپروفن یا داروهای ضد التهاب به بیمار خودداری بشه، چون این داروها ممکنه باعث تحریک معده یا خونریزی معده بشن. با آنتیبیوتیک درمانی طولانی مدت میشه بیماری التهاب معده و زخم معده به ویژه زخم‌های اثناعشر و بخشی از روده کوچک رو درمان کرد. در حال حاضر هیچ واکسنی علیه هلیکوباکتر پیلوری وجود نداره و از اونجا که انتقال این باکتری دقیقاً مشخص نیست که به چه روشی هست، دستورالعمل‌های دقیق پیشگیرانه در دسترس نیستند. با این حال بهتره مواردی که اشاره میکنم در هر شرایطی رعایت بشه. رعایت بهداشت دست در هر شرایطی انجام بشه، غذایی که به درستی تهیه شده رو بخورین و همیشه از آب بهداشتی استفاده کنین. درباره این باکتری و درمان ورم معده و سوء هاضمه و زخم معده مطلب برای گفتن خیلی زیاده. انشالله در فرصت‌های بعدی بیشتر صحبت میکنم. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین، همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین، خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.